اومدیم به شهر سلجوک و یا سلجوک و از محدوده شهر افس میخوایم بازدید بکنیم. میریم الان با هم دیگه ببینیم. خب بچه ما زندگی افسوس هستیم. بلیطاش معمولی 150 لیره، یعنی 300,000 تومان. خب یه بلیط هم داره که یه جای اضافه داره بهش میگن بلیط کمباین 180 لیره، میشه 360,000 تومان. یه چیزی داره به اسم اودیو گاید، این موبایل در حقیقت. خب یه نقشه هم داره. ما می‌ذاریم نه آره این جاها رو مشخص کرده، شماره‌شو میزنی توضیحاتشو بهت میده که داستانش چیه. دیگه این خودش 180,000 تومان کرایه‌شه، گرونه دیگه. یعنی ما الان 5 نفر اومدیم 1,700,000 تومان فقط ورودی افسوس دادیم، ولی خب فکر کنم بدون افسوس بیشتر از 700,000 تومان. آره 700 نزدیک 1,800,000 تومان. حالا بریم ببینیم چقدر ارزش این پول در این جذابیت داره یا نه. بچه‌ها شهر افسوس چند تا نکته جالب داره. یکی این که توی انجیل از 7 تا کلیسا نام برده شده که یکیش اینجاست. دومی که معبد آرتمیس یکی از 7 عجایب هفتگانه دنیای قدیم بوده که اون هم اینجا هستش. این شهر از 1000 سال تقریبا قبل از میلاد ساخته شده، مرکز تفریحی، بازرگانی، تحصیلی بوده و تا قرن 15 میلادی مردم اینجا زندگی میکردن. حالا قبلش که خدایان دیگری داشتن، از مثلا قرن 4 بعد از میلاد مردم اینجا مسیحی شدن. اینجا آمفی‌تئاتر اصلی شهر هستش، گفته شده حدود 25,000 نفر ظرفیت داشته. کارکرده متنوعی از جمله اجرای حرکات هنری، کارکردهای سیاسی داشته، حیوانات درندر می‌بردن اینجا نمایش براشون اجرا می‌کردن و کلاً خیلی بزرگ و رحم‌انگیزه. قشنگ می‌تونی حس کنی که الان اگه اینجا جمعیت زیاد باشه چه فضای عجیب و غریبی خواهد بود. میرسیم به کتابخونه سلسوس. در حقیقت اینجا کتابخونه بوده که نزدیک 25,000 جلد کتاب نگهداری می شده اینجا و در حقیقت یه جور دانشگاه بوده. حالا اسمش دانشگاه نبوده ولی یه جور دانشگاه بوده. کارمنداش هم شاعر و پوئت و در حقیقت انتلکت و اینجور آدم‌ها بودن. اینجا رو این سلسوس در حقیقت یکی از سرداران یونانی بوده که در مزارش این بنا ساخته شده و حالا در دوره این قسمت جلویش بازسازی شده. قسمت‌های ریدینگ رومش و اینا دیگه همه از بین رفته. فوق‌العاده زیبا. You encounter after the entrance is the largest and the most stunning section of the hillside residences. This house belonged to the family of Flavius Aptus, high priest of Dionysus, and is of great significance as it is the only house in which the owner's name has been inscribed. The same name can be seen in many inscriptions throughout Ephesus. A closer examination reveals the remains of the shops and the baths. Like many of the other hillside dwellings, this two-story structure is comprised of living quarters surrounding an open quad. Although much of the ground floor has been preserved, very little remains of the second floor. The other floor mosaics in this house feature a Medusa and a bust of Dionysus, both, like the aforementioned lion mosaic, remarkably well preserved.
میداره، بسیار زیباست. البته ما اینا رو که نگاه میکنیم و اینکه اینا چقدر هزینه میکنن، چقدر توریست داره میاد با این بلیط‌های گرون، همه آدم ها اینجا واقعا آدم قبطه میکنه که چرا ما نمیتونیم استفاده بکنیم از دیدنی‌های بسیار زیبایی که در کشورمون داریم. این خیابون اصلی بوده، اینجا مغازه ها هستن. استراکچری که عمومی داره دیده بشه آبنمایی بوده که توضیح داده شد باید خیلی پرستیژی داشته باشه. ضمن اینکه این منطقه گرمی بوده، این آبنماها خب خیلی توی خنک کردن هوا برای اون منطقه و کسی که دورش بشینن استفاده داشته. باشه توالت بوده، دستشویی جایی بوده که مردم هم میمدن وظیفه ذاتیشون رو انجام میدادن و هم این که با هم دیگه صحبت میکردن، احوالپرسی میکردن، از حال هم خبردار میشدن. اینا چیزی که از خودم نمیگم، اینا توی این گایدی که دقیقا ما داریم توضیح مادت خیلی جالب بود. دستشوییشون خصوصی نبوده، واقعا عمومی بوده، دوره هم دستشویی میکردن. Lost their earlier preeminence, and many of them were converted into theatres or concert halls known as Odeon. The Odeon you see now, built by one of the most eminent families of Ephesus, had a capacity of 1,800 people and had a roof that protected the audience from the rain and the sun. If you look closely, you can see the bull's head motif atop the columns along the wall. خب بخش‌های مختلفی از شهر افس رو دیدیم، فوق‌العاده جالب و جذاب بود. بخش‌های دیگه‌ای هم داره مثل اون کلیسای مریم مقدس که باز توی این مجموعه نیست، باید از اینجا خارج بشیم، در مجموعه دیگری هست و کلاً تو منطقه باز چندین مجموعه دیگه هم هست. ما متأسفانه وقت نداریم برای دیدنش و خاطر که باید امروز حتما به مقصدمون برسیم، اونا رو میذاریم واسه بعد. خیلی مثلا اون گلادیاتور داشته از جا میرفته بیرون، یکی مثلا زخمی بوده این قهوه رو میخورده، ولی یکی مثلا شیر میرفته بیرون. من دارم رو کشتم دارم میام بیرون.